آیسی نژادهای شعر و فرهنگ و ادب، پارسی روح‌های ایرانی با اصل و نسب، می شود فهمید حتی با نگاهی ظاهری. من نگفتم شاعری باشد فدای شاعری، حرف من این بوده اشعار تمام شاعران به فدای شاعر این شعر پس کامل بخوان. اندکی دقت کنید این بی سوادی کافی است، این همه قصد و مرض بی اعتقادی کافی است. و خلاصه آخرش این شعر هم شد ماندگار، باز هم این شعر را میخوانمش با افتخار. کل دیوان نظامی این که امثال شماهایی که هر که داشت ریش هرچه میگویند باور میکند بی حرف پیش، مشکل ما نیست. ما مانند تو خر نیستیم، در قبال حرفهای بی خودی کر نیستیم. بله فهمیدم که گفتی هرچه شعر شاعران هر کسی بیتی سروده از گذشته تا الان، باد قربانی شعر بر مشامم میرسد به فدای ناصرالدین شاه بی اصل و نسب. هان نمیدانستی حتما شاعر این شعر کیست؟ تو چه میدانی که فرهنگ و هنر مانند چیست؟ گرچه من هم دوستدار اهل بیت خاتمم، از چنین نادانی امثال تو در ماتمم. به من و این مردم باریشه گفتی بی سواد، کاش تخم مثل تو هرگز نمیشد انعقاد. از نژاد کوروش و این خاک بردی آبرو، جمع کن این لودگی ها را و از ایران برو.